در اینجا هستیم تا به یاد آوریم و اعلام کنیم قدوسیت خدا را. آمین. آیا همه بروشور داریم؟ اونهایی که بروشور ندارن لطفاً دستاشون بره بالا، براشون بروشور خواهند آورد. یعنی در اصل ذکر قدوسیت کنیم. مسلماً این ضرورت زمانی معنا و مفهوم حقیقی خواهد داشت که قدوسیت خدا رو بشناسیم، که خدا بی نهایت نیکوست. در بروشوراتون اگر نگاه کنید، جز دروسی هستش که هفته‌های گذشته روش کار کردیم، که خدا بی نهایت نیکوست، بی نهایت حکیم هست، بی نهایت عادل است، بی نهایت تواناست، که دلیل رحمت او بر گناهکاران هست، که دلیل هدفمندی او از خلقت انسان هست، که دلیل ایمان حق جویان به اوست، که دلیل عظمت او در جهان است، که باعث دوری ایمانداران از گناه، خرافات، جور و ستم و ترسا خواهد شد، تا بتوانیم با ایمانی پویا و امیدی زنده و وفادارانه در ملکوت خدا در امنیت زندگی کنیم. این همون نکاتی بود که در هفته‌های گذشته بررسی کردیم و توی بروشوراتون کاملا نوشته شده نسبت به درس خدای قدوس و انسان مقدس، که بتونیم امروز دلیرانه درباره او با اطمینان و ایمان صحبت کنیم و درباره خدا آنچه را که شناختیم او را شکرگزار باشیم، او را بپرستیم، او را بطلبیم و با ایمان نیز دریافت کنیم. ذکر قدوسیت خدا در بین ایرانی ها غریب نیست. توی صحبت هامون معمولا اعلام میکنیم که شکرگزار باشیم، خدا رو شکر میکنیم، حتی گاهی مثل یک عادت خوب در بین ایرانی ها مرسوم شده که میگیم خدا رو شکر. و شاید مخاطب ما لحظه فکر میکنه چرا این میگه خدا رو شکر، برای من پیش اومده؟ نمیدونم حتی قبل از ایمانم برای شما پیش اومده یا نه، اما میبینیم که گذشته از اون در اشعار ما بسیار دیده میشه. نظامی اعلام میکنه این شرایع اشعار رو توی دروسی که داشتیم زمان مدرسه همه ما آشنا هستیم. ای نام تو بهترین سرآغاز، ای نام تو نامه کی کنم باز، ای یاد تو مونس روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. فردوسی میگه به نام خداوند و جانو که از این برتر اندیشه بر نگذرم. و این اشعار رو همه ما آشنا هستیم و همین گونه هستش که ما میبینیم کلام خدا ما رو تشویق میکنه به ذکر قدوسیت. پتروس رسول اعلام میکنه در کنار اینکه خدا قدوس هست، اشاره میکنه ما نیز میباید مقدس باشیم، یعنی از جدا شده از هر وسوسه شیطانی، از هر گناه پنهانی، از هر دروغ و ریا و غرور انسانی. نامه اول پتروس 1:15-16 که عنوان آیات ثابت ما بود در طول این یک ماه بودیم که از این درس عبور کردیم، اعلام میکنه بلکه مثل آن قدوس که شما را خوانده است. متا 5:8 کامل شویم همچون خدایی بوده. بلکه آن قدوس که شما را خوانده، یعنی ما رو صدا کرده، به ما گفته بلند شو بیا پیشم، یعنی مال خدا شدیم. مقدس یعنی جدا شده، مقدس یعنی برده شده، مقدس یعنی متعلق به خدا شده. دقیقا مثل این هستش که برفرزنم به بدن دوسته که بچه بدن دوسته بگم بدن دوسته که لطفا بیاد اینجا میشه، لطفا بیاد اینجا بدن دوسته الان که بعد از یوسف لطف کردن اومدن اینجا، دیگه اون صندلی نیستن. قبلا کنار برادر مت بودن، الان کنار برادر مت نیستن، کنار من هستن. حرکتی رو انجام داد. خداوند تک تک ما رو صدا کرده. کجا هستیم ما الان؟ اگر ما رو صدا کرده نگاه کنیم ما کجا هستیم. باید آنچه را که شنیدیم با گوش بکنیم، عمل کنیم. برادر ازش خواهش کنم برای اینجا خدا همه این که مقدسین ما باشه. سپاس بذارم. بس بس بفرقادش بکنم.
یک مثالی نباشه، واقعا به زندگیت نگاه کن، اگه خدا صدات کرده کجا هست؟ اعلام میکنه بلکه مثل آن قدوس که شما را خوانده است، که بتونیم توی جایگاهی باشیم، اون جایگاهی که خداوند میخواد متی 5:48 که عرض کردم شکل اون بشیم، با اون ملاقات داشته باشیم، اون را از نزدیک ببینیم. سعدی نیز اعلام میکنه رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بنگر که تا چه حد است مکان آدمیت، اون هدف خلقتی که خداوند برای ما در نظر داشت. بلکه مثل آن قدوس که شما را خوانده است، خود شما نیز در هر سیرت مقدس باشید، زیرا مکتوب است، یعنی کل کلام خداوند نیز اعلام میکنه که ما باید مقدس باشیم، زیرا که مکتوب است، لاویان 15:1-2 و آیات بسیار، زیرا که مکتوب است مقدس باشید، زیرا که من قدوس هستم، زیرا که من اون گونه ای نیستم که دنیا داره تبلیغ میکنه. شکل دنیا نشید. وقتی که به مسیح ایمان میاریم، یک شناوری احساس میده، یک جامعه نمزه باعث شادی آرام شما میشه. حتی از راه دور من وقتی برای عزیزان توی ایران دعا میکنم، اونها به من میگن هموطنی که من ایشون رو نمیشناختم به من تماس گرفت و باهاش صحبت میکردم توی راه، و عزیزمونم شاهد بودش، سمی جان وقتی که من گفتم میخوام برای شما دعای توبه بکنم، خیلی با سردی گفت باشه، حقم داشت، اصلا نمیدونه قصه دعای توبه چیه، فقط انجیل مسیح رو خونده ولی تجربه نکرده، نچشیده. گفتم میخوام دعای توبه و نجات رو بخونم مطابق کلام خدا، آیا شما این باور رو دارید؟ ایشون رضایت دادن و من دعا کردم. من دعا میکردم و گریه میکرد. کسی که نمیدونست درک نکرده بود قبلش این احساس رو، و فقط وقتی دعا تموم شد گفت مدت‌های طولانی هستش که یه چنین حسی نداشتم. چقدر احساس زیبایی. این کار روح القدس بود، کار ما نبود. روح القدس قلبای ما رو لمس میکنه که مال او باشیم، متعلق به او باشیم. اما این توی دنیا به تو میگه بیا شکل من بشو، ببین منم خوشگلم، ببین منم توی جایگاهی هستم که تو رو خوشحال و هپی میکنم. مواظب باشیم وقتی به خانه خداوند اومدیم، تو مال خدا هستی، با هدایت خدا، همون گونه که صلاح میدونی مال خدا زندگی کن، در مسیر اراده خدا زندگی. شخصی از جلوی کلیسا رد می شدید، یه تابلوی نوشته شده که اگر از گناه خسته شدی میتونی وارد کلیسا بشی. همین که داشت می خون، یه برگه کاغذ کوچیکم پایینش یه رندی نوشته بود در غیر این صورت میتونید با این شماره تلفن تماس بگیرید. از این شماره تلفن ها هست، از این آدرس ها هستش که ما رو دوباره به سمت دنیا بکشه. پس جایگاه خودمون رو بدونیم برای مقدس شدن. از اون اگر میخواهیم مقدس باشیم، میباید به یاد بیاوریم قدوسیت خدا رو و آن را اعلام کنیم تا در حضور او توان مقدس بودن رو داشته باشیم. وقتی در حضور او هستی میتونی قوت رو بگیری که چگونه مقدس باشی. اما نمیتونی بگی من در حضور خدا نیستم، تجربه ای ندارم، در زمان پرستش توی کلیسا نیستم، سوء تفاهم نشه البته، در زمان دعا نیستم، کلام نمیخونم، من نمیدونم چقدر خلای خالی در وجودم هست، چرا تو مشکلات و سختی‌ها که میفتم احساس میکنم که اون آرامش رو ندارم، نمیتونم، امیدی ندارم. باید در حضور خدای رو تجربه کرد. سیمین بهمهانی میگه مرا هزار امید است و هر هزار توی، شروع شادی و پایان انتظار توی، دلم ز هرچه به غیر از تو بود خالی ماند. حقیقتا همین دلم زهر چه به غیر از تو بود خالی مان، در این سرا تو بمان، ای که ماندگار تویی. اجازه بدیم که در حضور او باشیم و قدوسیت او رو نیز اعلام کنیم. در مزمور 29:1-2 این گونه اشاره میکنه ای فرزندان خدا، خداوند را توصیف کنید. کجا میتونم چند جواب بشنوم؟ کجا خدا رو توصیف کنم؟ بشنوم.
شما خدا رو کجا توصیف کنید؟ کارهای عظیمی که خدا تو زندگیت انجام داده، مثل خواهر عزیزم که گواهی داد، میتونست این رو در قلبش پنهان کنه. این یک نوع توصیف کردن بود، اومد اعلام کرد تا دیگران بنا بشن. کجاها ما میتونیم خداوند رو توصیف کنیم؟ هر لحظه دیگه. آمین. یه دست بزنید برای خواهر عزیزمون آزیه عزیزم که برای چهارشنبه گذشته با مادرشون صحبت میکردیم و قلبش هم داده مسیح. بله، اینم گواهی هستش که شما میخواستید گواهیتون رو بدید یا نه، ولی خب الان دادید. بازم یه دست به افتخارشون. کلام خدا میگه تو و اهل خانوادت نجات پیدا میکنه، نترس، نگران نباش. توی پرسته شما میتونی نام خداوند رو بلند کنی، اونو توصیف کنی، توی گواهیات میتونی. همین الان که اینجا هستی شما توصیف خداوند هستید، شما فرزند خدا هستید، خانه خدا رو تنها نذاشتید. کلام خدا اعلام میکنه که مسیح کلیسا رو بنا کرد، کلیسای مسیح رو دارید. یک شنبه است میتونستید خیلی جاها دیگه باشید و مسلماً گناه هم نداشت، خوش میگذروندید، ولی خداوند کلیساش رو داد تا به یاد بیاریم کار عظیم خداوند رو. ای فرزندان خدا، خداوند را توصیف کنید، جلال و قوت را برای خداوند توصیف کنید که در حضور او باشیم، در دعا، در پرستش. خداوند را در هر زینت قدوسیت سجده کنید، یعنی با شایستگی، در فکرمون، در احساسمون، در اعمالمون، که بتونیم در وفاداری و در تقوا و در احترام با عشق نیز نام او را جلال بدیم. باز شاعری اعلام میکنه، دمی که به ذکر خدا شود صاحب، دمی که به ذکر خدا شود صاحب، هزار بار به از عمر جاودان باشد. موسی میگه در حضور خداوند بود 40 روز، نمیخورد، نمینوشید، اما صورت او میدرخشید و توانست در حضور خداوند اون قوت رو داشته باشه، چرا که اونیز قدوسیت خداوند رو اینجا اعلام میکرد در حضور. ذکر قدوسیت خدا نه تنها در پرستش، ستایش یا شکرگزاری، بلکه در عمل، یعنی در تمام شرایط زندگی خودمون میتونه باشه، که در شادی ها، در مشکلات، در دشمنی ها، شما بگید دیگه جان، حسادت ها نه، در سختی ها، بله خب حسادت ها، جنگ های روحانی، در فراوانی، در برکت، در جفا، در حملات، در همه جا ما میتونیم نام خداوندمون رو بلند کنیم و او به داد ما خواهد رسید. شاعری میگه تا نشوی مست خدا، غم نشود از تو جدا. تا در حضور خداوند وقت ندی، مطمئن باش از سختی ها جدا نمیشی. یعنی بدی رو با انتقام جواب ندی، یعنی دشمنی رو با کینه و نفرت جواب ندیم، خشم و عصبانیت رو با غضب و فریاد جواب ندهیم. باز در نویسنده مزمور 97 10 الی 12 اعلام میکنه، ای شما که خداوند را دوست میدارید از بدی نفرت کنید. این ذکر قدوسیته. او حافظ جانهای مقدسان خود است، ایشان را از دست شریران میرهاند. نور برای عادلان کاشته شده است. برای تک تک فرزندان خدا در زمان سختی ها و مشکلات خدا مرهم هم گذاشته. در زمانی که احساس میکنی برکتی نیست توی زندگیت، خدا برای تو برکت گذاشته، مشروط بر این که بری برکت رو بگیری، آرامش رو بگیری، تسلی رو بگیری، قوت رو از اون بگیری. نور برای عادلان کاشته شده است و شادمانی برای راستلان. ای عادلان، من میگم ای مقدسین، در خداوند شادمان باشید و ذکر قدوسیت او را هم بگویید. آمین. با قوت هم بگویید. باز مولوی اعلام میکنه، نی تو را در کار من آوردم، نی که من مشغول ذکرت کردم. درد عشق تو کمند لطف ماست، درد عشق تو کمند لطف ماست، زیر هر یا رب تو لبیک ماست. اگر در حضور خدا میریم، از قوت او پر میشیم، از شادی او پر میشیم،
پوششی است که خدا در وجود ما قرار داده و همین دلیلی خواهد شد که تو آروم میشی، تو پر از قوت میشی، پر از امید میشی. و این برکتیه که خداوند به ما داده تا بتونیم با قوت او رو بپرستیم. ذکر قدوسیت خدا برای مقدسین نیز مسئولیت میاره تا در اعمال و رفتار دور از هر گناه و طمع و رفتار ناشایسته و نیز حتی خیانت ها بتونن زندگی کنن. نویسنده اول تسالونیکیان پولس رسول اعلام میکنه 4:3-5، زیرا این است اراده خدا، یعنی قدوسیت شما. دیگه حالا نمیگه مقدس میشه، قدوسیت شما. تو جایگاهی هستید که تحت پوشش نور و فیض خدا هست. زیرا این است اراده خدا، یعنی قدوسیت شما، تا از زنا یعنی عهد شکنی بپرهیزی، تا هر کس از شما بداند چگونه باید ظرف خیش را یعنی ایام زندگی خود را در قدوسیت در خوشنودی خدا و عزت دریابد برای جلال خدا زندگی کنه و نه در هوس مثل امتهایی که خدا را نمی‌شناسند. مانند هموطنان عزیز ما که هنوز مسلمان هستند و خیلی از اونها آنقدر در باورشون متعصب هستند که برای اینکه خدا رو دوست دارن و برای اینکه رضایت خدا رو به دست بیارن حاضر هستن وقتی بذارن در طول روز 5 بار به حضور اون خدا برن، هوشیار باشن بدنشون نجس نباشه، هوشیار باشن که اگر قبله این سمت هست یه خورده این برتر نرن، هوشیار باشن اگر قرار هست 100 بار صلوات بفرستن 99 بار نشه، هوشیار هستن اگر آموختن باید از ایران تا کربلا پیاده برن پیاده برن، هوشیار هستن روی زمین بخزن نسبت به باورشون. خورده نمیگیریم بهشون، داوری نمی کنیم، چون قبلا همه ما اونجا ایستاده بودیم. حداقل من خودم میدونم که اونجا ایستاده بودم، به دست این اعمال میزدم. اونها نمیدونن که در انجیل متی 6 عیسی مسیح میگه مواظب باش با تکرار وردها تو به خدا نزدیک نمیشی. ضعف اونها اینه که خدا رو نمیشناسن، مانند گذشته ما. ولی امروز ما که خدا رو میشناسیم چقدر بیشتر از اونها باید عمل کنیم، چقدر بیشتر. از این رو هست که باید دعا کنیم خداوند مطابق فیضش همه ایرانی ها رو نجات بده، ایرانی ها حقیقت رو بشناسن، چون دلهای خوبی دارن ایرانی ها، مسلمانان دلهای خوبی دارن، بدون اینکه خدا رو بشناسن فقط خدا رو دوست دارن، حاضرن جانشون رو بدن برای باورشون. چقدر بیشتر ما فرزندان خدا هستیم و اگر اونها ایمان بیارن در کنار خدا دوستی خدا رو بشناسن، شما خواهید دید که جهان رو برعکس امروز که اسلام به نوعی دیگه عمل میکنه، جهان رو به صلح و عشق دعوت خواهند کرد و باعث جلال خدا خواهند شد. با امید روزی که خداوند ایرانیان عزیز رو نجات بده و کشور عزیز ما نمونه خوبی برای توی جهان باشه در مسیر صلح، این نیاز به دعاهای شما هست تا بتونیم این دعا رو داشته باشیم برای ایرانی ها. شاعر نیز اعلام میکنه خدایا انتهای دریا را برکه ها نمیفهمند، خدایا انتهای دریا را برکه ها نمیفهمند، پس ببخش اگر گاهی گم میکنیم نشناختن تو را، گاهی گم میکنیم نشانت را، نمیدونیم مانند گذشته ایماست، تو را نمیشناسیم. و اگر امروز دیگر باورمندانی هستن که هنوز نمیتونن اون رابطه خوب را با خدا پیدا کنن چون خدا را نمیشناسن ولی خدا را دوست دارن، این مسئولیت من و شما هست که اگر خدا ما رو خونده ببینیم کجا ایستادیم. خواندگی ما فقط ایمان آوردن و تعمید نیست، خواندگی ما این هست که همه ما به نوعی خداوند را خدمت کنیم، هر کدوم ما تو یک جایگاهی، این مسئولیت ماست. آسمان که بریم باید جواب بدیم به همین خدایی که ما را صدا کرد، میگه رسول من تو را صدا کردم، کجا بودی؟ من تو را صدا کردم، بارها تو را صدا کردم.
اما تو کجا قرار گرفته بودی و چرا از من دور بودی؟ ما در ذکر قدوسیت خدا به یاد می آوریم رحمت و محبت و توانایی خدا رو در زمان سختی ها، در زمان رنج ها، که او بود که ما رو قوت بخشید، صبرمون داد، گواهی داریم هممون، آروممون کرد، امیدمون داد، تواناییمون داد تا بتونیم استقامت کنیم، همچنان که قوت و توانایی رو ما پیوسته تجربه کردیم. بدونیم که اگر امروز ما در سختی هستیم، در مشکلی هستیم، ذکر قدوسیت او رو بکنیم. میتونیم این کار رو بکنیم، لحظه سرهای خودمون رو خم کنیم. این هدایت خداست برای هر سختی، برای هر مشکلی، برای هر مصیبتی، برای آنچه که فکر میکنی بی برکتی تو زندگی تو، هر چیزی که تو رو ترک کرده بوده، شروع کن خدا رو شروع کردن. چون خدا قادره، خدا میخواد، خدا میتونه به تو توانایی رو بده، خدا میتونه به تو صبر رو بده، به تو حکمت بده چگونه از این مشکل عبور کنی. میتونیم هر کدوممون برای یک موضوع خدا رو شکر کنیم. برای یه موضوع منتظر بغل دستیت نباش. من میخوام بگم خدایا تو رو شکر میکنم برای کلیسای زندت، برای عزیزانی که اینجا هستن. آمین. نفر بعدی اعلام کنه. شروع کنید اعلام کردن. دو نفر سه نفر هم با هم اعلام میکنید، هیچ اشکال نداره، اما صداتون رو بلند کنید برای شکر گذاری. اعلام کنید، اعلام کنید، شروع کن شکر گذاری، حتی برای سختیات شکر گذاری کن. شکر کن برای خانوادت، برای دوستانت، برای این سرزمین. وقتی که شکر گذاری میکنی، عذر میخوام، تمام قرقرهاتو داری لاک میزنی، شکایتهاتو داری پاک میکنی، چون اینا دیواری شدن که بین تو و خدا، که آرامش اون رو نگیری، تسلی اون رو نگیری، قوت اون رو نگیری. حق با توه، حق داری، تو حق داری غمگینی، حق داری ناراحتی، حق داری خشمگینی، اما شو گذار باش، چون خداوند قادر هست غم تو رو به شادی تبدیل کنه، رنج تو رو به آرامش و امید تبدیل کنه، بی برکتی تو رو به برکت تبدیل کنه، ضعف تو رو به قوت تبدیل کنه. بهش اعتماد داشته باش. قبلا هم این کارو کردی و برکتش رو گرفتی. گاهی خداوند در زندگی ما عمل کرده. ممنون برادر. در زندگی ما عمل کرده، به ما قوت بخشیده، توانایی داده. مدت ها میگذره، چون ذکر قدوسیت خدا رو نکردی، لحظه یه اشتباه بزرگی کردی. اشتباه بزرگ من این بوده، گفتم خودم کردم، من زرنگ کار خودم بودم، من ایماندار قوی بودم، من خادم خودم، خدا باید کمکم میکرده. شروع کردم این گونه صحبت کردم، غافل از این که نیکوی خدا همش فیض است برای فرزندانش. در کتاب تثنیه 8:17-18 میخونیم، اعلام میکنه: مبادا در دل خود بگویی قوت من و توانایی دست من این توانگری را برایم پیدا کرد، بلکه یهوه خدای خود را به یاد آور، زیرا اوست که به تو قوت میدهد به توسط روح القدس تا توانگری پیدا نمایی، تا عهد خود را که برای پدرانت قسم خورده بود استوار بدارد، چنان که امروز شده است. پسر بچه رو میکنه به مادرش که تا
تازه زایمان کرده بود و برای او خواهری آورده بود. پسر بچه 5-6 سالش بود. رو میکنه میگه مادر چقدر این خواهرم که به دنیا اومده تو رو اذیت میکنه. میبینم شبا نمیذاره بخوابه. همش باید تمیزش کنی. خودش رو کثیف میکنه. باید بهش شیر بدی. گریه میکنه. کاش که یه پسر مثل من میزاییدی. هم سن خود من. دیدی من بزرگ به دنیا اومدم. ما گاهی فراموش میکنیم. من تجربه کردم که عزیزانی که تازه ایمان میارن مثل هم یه ایماندار قدیمی مثل خود من میاد خورده میگیره. این خواهر این برادر هنوز این مشکل رو داره. بهش فرصت بده، بهش وقت بده. تازه به این دنیا اومده. من و شما 20 سال از ایمانمون گذشته. اون نیاز داره که ما محبتش کنیم و اون رو دستگیری کنیم. در سختی ها یه دوران زندگی به یاد بیار نیکویی های خدا که در گذشته با ما با تو چه کار کرده. و مطمئن باش اون که خدای حقیقت هست خودش رو آشکار میکنه. دوباره خودش رو آشکار میکنه. دوباره دست تو رو خواهد گرفت. نویسنده اعلام میکنه خورشید بزرگترین دروغ جهان بود اگر طلوع نمیکرد. اگر من و شما تولد تازه نداشتیم، اگر من و شما به تجربه به مسیح ایمان نیاورده بودیم، نچشیده بودیم محبت او را، امروز صلیب مسیح بزرگترین دروغ بود. اما وجود من و شما، حضور ما، تولد تازه ما، ایمان آوردن ما، بشارت‌های ما، گواهی‌های ما نشون میده مسیح تنها حقیقت مطلق بر روی زمین هستش. آمین. مرگ و قیامش. و اینک اینجا هستیم در عشای ربانی که اعلام کنیم که خداوند ما عیسی مسیح مرد برای گناهان ما و زنده شد تا ما زندگی پاکی رو داشته باشیم. بریم با هم دیگه مزمور 30 رو داشته باشیم لطفاً. داوود پادشاه در این مزمور شکرگزار خداوند است. هرچند در سختی ها و مشکلات بوده از اونها عبور کرده اما فراموش نکرده، شکرگزاری کرده، از خدا داره تشکر میکنه. خواهش میکنم اگر خداوند 20 سال پیشم برای تو کاری کرده امروز شکرگزارش باشه. گواهی تو شکرگزاریه. گاهی یکی از عزیزان یه موقع صحبت میشه میگم برادر رسول، من فکر میکنم شما در طول ما 5-6 دفعه گواهی تو میگی که چگونه خدا دخترتو شفا داد. گفتم من که چیزی نیستم، این خواهر سمی هر هفته که من دارم میرم اورنج کانتی هر روز خودش دوباره برای من گواهیشو میگه. منم تو گواهیش هستم. چه اشکال داره؟ چه اشکال داره؟ اعلام کن. همین ذکر قدوسیت فراموش نکن. انسان هست فراموشش میترسه. زود فراموش میکنه. حتی وقتی همدیگه رو میره محبت کردیم، سالها زن و شوهر با هم زندگی خوبی دارن، دو تا سه تا موضوع پیش میاد همش میخوام به اون بدیه نگاه کنم، نه به اون خوبیه نگاه کنم. میگه نمیتونم خوبیشو نگاه کنم، به مسیح نگاه کنم، به مسیح نگاه کنم و به خاطر مسیح محبتش کنم. دوستش داشته باش، همکار تو، همسایه تو، هم کلاسی تو، هم کلیسایی تو، به خاطر مسیح محبت کن. و اون شکرگزاری هست. بفرمایید. خداوند تو را ستایش میکنم. آمین. زیرا مرا نجات دادی و نگذاشتی دشمنانم به من بخندند. ای خداوند، ای خدای من، وقتی نزد تو فریاد برآوردم و کمک طلبیدم مرا شفا دادی. داوود پادشاه با حقیقت خدا روبرو میشه، همون گونه که امروز همه ما با حقیقت خدا روبرو شدیم. حقیقت خدا برای ما مکشوف شده و چون این حقیقت رو داره دیگه استرس و ترس و نگرانی نداره، اون رو مدام به یاد میاره. نویسنده اعلام میکنه وقتی انسان حقیقت یاد خدا رو چشید دیگه دلهوره و استرابی باقی نخواهد. بله. مرا از لب گور برگردانی و از چنگال مرگ نجاتم دادی تا نمیرم. ای عزیزان خداوند او را ستایش کنید، نام مقدس خداوند را بستایی. گاهی ما توی شرایط سختی قرار میگیریم، دعا میکنیم چی نمیشه. این بعد رسول هم که میگه کلام خداوند میگه همه شکرگزار باشیم. نمیشه، سخته. این سختش هم برو در بزنیم، برو ذکر خدا بگو
گفت فراموش نکنم خداوند، در گذشته تو بارها دست من رو گرفتی، بارها منو شفا دادی، بارها فرزندم رو حمایت کردی، بارها موقعیت زندگی مالی من رو تو ساپورت کردی، تو من رو برکت دادی. اون رو اعلام کن. وقتی اون رو اعلام میکنی مطمئن باش خدا با قلبت صحبت میکنه و تو رو یاری میکنه. مولوی میگه ای آن که طبیب دردهای مایی، ای آن که طبیب دردهای مایی، این درد زهد رفت چه میفرمایی؟ بهش بگو اون بهت میگه چی کار کن. ازش بپرس، ازش بخواب، از همون ابتدا ازش بخواب، قبل از اینکه تو مشکل بیافتی، قبل از اینکه یه کاری رو بگیری، قبل از اینکه ازدواج کنی، قبل از اینکه بری توی سرزمینی ساکن بشی، قبل از اون شروع کن. حالا میگی یادم رفته، عجله شد، بعدش ازش بخواد، اون به داد من و تو خواهد رسید. بله، زیرا غضب او لحظه ایست، اما رحمت و محبت او دائمه. اگر تمام شب نیز اشک بریزم، صبحگاهان باز شادی آغاز میشود. آمین. چرا که خداوندی که میدونه من و شما ذکر قدوسیت رو در تمام ایام و وقتمون انجام میدیم، در از توکل ما به خداست. من خدا رو میشناسم که شکر گذاری میکنم، میدونم که اون به داد من میرسه، اگر چه لزومی داره من شکر گذاری کنم؟ اگر من خدا رو نشناسم مسلما نمیتونم شکر گذاری باشم. قبلا هم این داستان رو خدمتتون گفتم، شخصی رو وقتی که میگیرن قاضی اعلام میکنه که گناهکاره و به زندان میفتنش. این قاضی شب خواب میبینه که خداوند بهش میگه این شخص بیگناه بوده و اونو آزاد کن. نصف شب خواب بلند میشه، بلافاصله میره زندان و دست میده که هر چیز زودتر این رو آزادش کنه. وقتی آزادش میکنه از اون عذرخواهی میکنه، میگه منو ببخش، خداوند به خوابم اومد و گفت تو بیگناه بودی، فقط به من بگو من برای این جبران چه کار میتونم برای تو بکنم. شخص میگه به این قاضی، میگه وقتی که خدایی رو دارم که تو رو نصف شب از خواب بلند میکنه با این همه مقام اینا تا منو از زندان آزاد کنی، آیا این رواست که من از تو کمک بخوام؟ اگر خداوند بارها و بارها به داد ما رسیده، آیا این رواست که ما قصه بخوریم، نگران باشیم، بترسیم و یا به دیگران که خدا باید تازه کمک اونها کنه از اونها کمک بخوایم؟ شاعر اعلام میکنه تا خدا بنده نواز است به خلقش چه نیاز، تا خدا بنده نوازش نواز است به خلقش چه نیاز، میکشم ناز یکی تا به همه ناز کنم. ناز خدا رو بکشیم، در حضور او بریم، ذکر قدوسیت او رو بکن که او تو رو دستگیری خواهد کرد. بله، هنگامی که خوشحال و کامیاب بودم به خود گفتم هرگز شکست نخواهم خورد. آمین. هرگز شکست نخواهیم خورد. شکست هم خوردید نگران نباشید. ادیسون میگه شکستاتون رو بیشتر کنید، چرا راه ها رو باز میکنه برای پیروزی بیشتر و بزرگتر. نگران شکست نباش. بله، فکر کردم مانند کوه همیشه پابرجا و پایدار خواهم ماند، اما همین که تو ای خداوند روی خود را از من برگرداندی ترسان و پریشان شدم. ای خداوند در پیشگاه تو نالیدم. بس به خودم هم توکل نکنم. بله، و التماس کنان گفتم نابودی من برای تو چه فایده ای دارد؟ اگر بمیرم و زیر خاک بروم، آیا غبار خاک من تو را خواهد ستود؟ اصلا ما ایمانداران و مسیح زنده هستیم که ذکر قدوسیت اون رو بکنیم. اشعیا 43 21 اعلام میکنه من شما را آفریدم که نزد من باشید، کنار من باشید، با من صحبت کنید. ذکر قدوسیت خدا با خدا صحبت کردنه، از او تشکر کردنه، محبتش رو به یاد آوردنه. شما وقتی به یک نفر میگید تشکر میکنم از این محبتتون، اون شخص چی میگه؟ میگه برو بابا بردوش. من میگه خواهش میکنم. اصلا شاید باعث این شیه حاک میکنم بیارم. دست به هم میدید. چقدر بیشتر خدا. وقتی شما به خدا میگید خداوند سپاسگزارم، حتی توی مشکلی که هستم خداوند سپاسگزارم، میدونم تو این مشکل رو به خیریت تبدیل خواهی کرد، من ایمان دارم. خدا اون موقع تو رو بغل میکنه، میگه پسر عزیزم، دخترم، من که تو ایمانت به این خوبی هست، تو رو قوت میبخشم که پیروزی ها تو ببینی، بمون برای اون. بله، آیا جسد خاک شده من از وفاداری
و صداقت تو تعریف خواهد کرد. خداوند دعایم را بشنو و بر من رحم کن. آمین. ای خداوند مددکار من باش. خدایا تو ماتم مرا به شادی و رقص تبدیل کرده ای. آمین. تو رخت عزا را از تنم در آوردی و لباس جشن و شادی به من پوشاندی. آمین. هاللویا. میتونیم اینو اعلام کنیم؟ میتونی برای مشکلاتت و سختیات حتی شده توی دلت اعلام کنی؟ خداوند شکرت میکنم که تو پیروزی ها رو دادی. اون کسی که مریضه بگه خدای شکرت میکنم که تو سلامتی دادی. اون کسی که بیکاره بگه خدای شکرت میکنم تو به من کار دادی. کسی که غمی داره بگه خدای شکرت میکنم تو مرا تسلی دادی. اون کسی که ناامیده شکر گذاری کن، خدای تو خدای زنده است. این گونه ذکر قدوسیت او رو بکن. بله؟ بنابراین سکوت نخواهم کرد و با تمام وجود در وصف تو سرود خواهم خواند. افرادی که معمولاً شکرگزار هستن در حضور خدا وقت میذارن افراد قدرشناسی هستن، افرادی هستن که دوستان زیادی دارن، افرادی هستن گذشته از این که خودشون این امید و این اقتدار رو دارن برای ادامه حیاتشون، حتی اطرافیانشون نیز از اونها بهره میگیرن، از شادی اونها، از آرامششون بهره میگیرن. نه تنها خودشون در سلامتی هستن، اطرافیانشون هم در سلامتی خواهند بود. چون عذر میخوام ببخشید، به جای قُر زدن همیشه شادن، آرامش دارن، خوشن، میگن خدا رو شکر. من یه چند نفر میشناسم که واقعا توی سختی ها و مشکلات هر موقع بهشون میرسم میخوام کمکشون کنم توی مشکل، چون میدونم. میگم چه خبر؟ میگن همه چیز خوبه، عالیه. ولی دیگری هم گفته عالی نیست. میگم آخه شنیدم. تو را سپاس خواهم گفت تا به ابد. آمین. میتونیم دست بزنیم برای این کلام خداوند تا به ابد. بریم با هم دیگه چهار نکته رو داشته باشیم. لطفاً چراغای وسط رو روشن کنید. همه بروشور دارید؟ عزیزانی که بروشور نه لطفاً دستا بره بالا. لطفاً بروشور برسانید. سپاسگزارم. نکات رو براتون پر کردیم. دیگه لزومی نداره پر کنید. فقط خواستم به این نکات، این نکاتی هستش که در ماهای گذشته روش کار کردیم. قدوسیت خدا و مقدس بودن انسان. قدوسیت خدا در بی‌نهایت بودن نیکویی‌اش میباشد که دلیل رحمت او در جهان است. مقدس بودن انسان در دور بودن او از گناهانش میباشد که باعث نزدیکی وی به خدا میشود. نکته دوم، قدوسیت خدا در بی نهایت بودن حکمتش می باشد که دلیل حقیقت او در جهان است. مقدس بودن انسان در دور بودن او از خرافات می باشد که باعث ایمان وی به خدا می شود، خدای حقیقی. نکته سوم، قدوسیت خدا در بی نهایت بودن عدالتش می باشد که دلیل امنیت او در جهان است. مقدس بودن انسان در دور بودن او از جور و ستم می باشد که باعث وفاداری وی به خدا می شود. و آخرین نکته، قدوسیت خدا در بی نهایت بودن تواناییش می باشد که دلیل عظمت او در جهان است. توانایی های خداوند را دریافت کنید در پوری روح القدس، ازش استفاده کنید. مقدس بودن انسان در دور بودن او از ترس ها می باشد که باعث امید وی به خدا می باشد. قوم اسرائیل روز پسح را جشن می گیرند که از بردگی رهایی یافتند و در اورشلیم قرار گرفتند، آنچرا که خدا وعده داده بود. امروز ما به یاد میاریم کار خداوندمون عیسی مسیح که 2000 سال پیش روی صلیب رفت و تاج خار بر سر او گذاشت، آب دهان بر او پاشیدند، به خاطر شلاق زدند، دست و پاش سوراخ کردند و مرد. اما پس از 3 روز وقتی که ما اینجا هستیم در زمان عشای ربانی، یعنی ذکر قدوسیت خدا، یعنی نام او رو جلال دادن، و او هست که ما رو برکت میده به آنچه که نیکو هستش. آخرین آیه رو لطفا داشته باشیم و
و آماده بشیم لطفاً برای نزدیک شدن به سفره خداوند. نامه اول پتروس 2:9. لکن شما قبیله برگزیده لطفاً خادمینم با من باشه و کهانت ملوکانه و امت مقدس و قومی که ملک خاص خدا باشد هستید تا فضائل او را که شما را از ظلمت به نور عجیب خود خوانده است اعلام نمایید. آمین. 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 عشای ربانی برای ما اعلام آزادی است. عشای ربانی برای ما این هستش که اعلام کنیم در اصل ثبت با سند برابر است. ثبت با سند برابر است. صلیب مسیح ما را آزاد کرده. آمین. لطفاً بیستیم.